امشب در 24 گفتگوی مستقیم ویتکاف نماینده ویژه آمریکا با یکی از مقامات ارشد جمهوری اسلامی در روز شنبه. در واکنش به تهدیدات آمریکا، علی شمخانی میگه در صورت حمله بازرسان آژانس اخراج و اورانیوم غنی شده به مکانهای نامعلوم منتقل میشن. هشدار مؤسسه آمریکایی درباره پیشرفت برنامه هسته ایران. وزیر دفاع ایالات متحده هم میگه تهران معنای پیام استقرار بمب افکن‌های کشور رو میدونه. و در میانه نگرانی اسرائیل از مذاکرات و از دست رفتن فرصت حمله به ایران، رسانه‌ها میگن واشنگتن در تدارک ضربه به تأسیسات هسته‌ای و نفتی در صورت شکست گفتگوهاست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایق پیش مارکو روبیو وزیر خارجه ایالات متحده در جلسه دولت این کشور گفته روز شنبه گفتگوهای مستقیمی میان استیو ویتکاف نماینده ویژه آمریکا و یکی از مقامات ارشد جمهوری اسلامی برگزار میشه. پیشتر رسانه‌های آمریکایی گفته بودند اگر مذاکره با تهران مستقیم نباشه استیو ویتکاف شاید به عمان نره. اما در ایران علی شمخانی مشاور سیاسی خامنه‌ای در شبکه اکس نوشته استمرار تهدیدها میتونه منجر به اقداماتی مثل اخراج بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و همینطور قطع همکاری با اونها بشه. این در شرایطی که حسام الدین آشنا مشاور سیاسی حسن روحانی در شبکه اکس تلویحاً از خامنه‌ای خواسته برای بقای خاندان خودش به گفته او ملت رو بدبخت نکنه، پستی که حالا از شبکه او حذف شده. همزمان در ایران پیت هگست وزیر دفاع این کشور با اشاره به استقرار بمب افکن‌های B2 در اقیانوس هند گفته اینکه بمب افکن‌ها چه پیامی داره به تصمیم ایران بستگی داره. در همین حال مؤسسه علوم و امنیت بین‌الملل در واشنگتن هشدار داده برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به گفته این مؤسسه به سطح خطر فوق‌العاده رسیده و بحث ساخت بمب هسته‌ای هم در ایران عادی سازی شده. همکارانم اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما هستند. سمیرا، با خبر دیدار ویتکاف با یکی از مقامات ارشد جمهوری اسلامی شروع بکنیم. میشه حدست که طبیعتاً عباس عراقچی خواهد بود و پیشتر هم گزارش‌هایی داشتیم که اگر این گفتگوها مستقیم نباشه ویتکاف اصلا عازم مسقط نخواهد شد. همینطوره. قبلتر آقای ایگناسیوس نوشته بود که اگر ایالات متحده نتونه یک مذاکره مستقیم بکشه بیرون از این حرفایی که دارن با ایرانی ها میزنن، از این حالا کانال هایی که باز کردن پشت پرده با هم صحبت هایی که میکنن، ممکنه که اصلا آقای ویتکاف به عمان نره. امروز کابینه آقای ترامپ تشکیل جلسه دادن و آقای روبیو هم طبعا اونجا حضور داشت. آقای هکسس بود، پم باندی دادستان عمومی بود، وزیر انرژی بود، تمامی اعضای کابینه آقای ترامپ. و آقای روبیو راجع به دیدار شنبه صحبت کرد. حائز اهمیته برای اینکه ما خیلی کم در این 2-3 ماه از وزیر خارجه ایالات متحده راجع به بحث هسته ایران شنیدیم. پیشتر در سالهای قبل همواره به شکل سنتی، اگرچه که وزارت خارجه آمریکا یک نقشی در بحث هسته ایران، در بحث دیپلماسی با ایران داره، اما یک بخش از کار رو هم دول مختلف ایالات متحده به شورای امنیت ملی میسپردن. در دولت ترامپ که اصلا ما شاهد حضور نماینده ویژه آقای ترامپ در امور خاورمیانه آقای ویتکاف هستیم که نه از شورای امنیت ملی میاد نه از وزارت خارجه. پس آقای روبیو کمتر راجع به این مسائل صحبت کرده بود. این اولین بار داره راجع به شنبه صحبت میکنه، داره تایید میکنه که آقای ویتکاف اونجا خواهد بود، تایید میکنه که یکی از مقام‌های ارشد ایرانی است و ابراز امیدواری هم کرده که این گفتگوها به جای خوبی برسه. بریم بخش از صحبتاش رو بشنویم. فرداد. ملاقات مهمی که روز شنبه برای اولین بار بین جناب سفیر ما ویتکاف و رهبران ارشد ایران خواهد بود. امیدواریم که صلح برقرار بشه و ایران هرگز به سلاح هسته‌ای نرسه. این هدف این نشست است و ما نسبت به این خوشبین هستیم.
فرداد اون چیزی که در رابطه با شنبه میدونیم این که یک ملاقات هنوز مستقیم و غیر مستقیم واقعا به نظر میرسه که اختلافات بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی سر این حل نشده. بحث دیگری که دیروز متوجه شدیم از صحبت‌های خود آقای ترامپ اینه که آغاز یک پروسه است. آقای ترامپ گفت آنچه که شنبه اتفاق میفته یک پروسه رو آغاز خواهد کرد، یک ساختار زمانی، یک زمانبندی آقای ترامپ در ذهن داره و خودش میدونه بر اساس یک احساس که کی این مذاکرات در واقع به یک بنبست رسیده. یعنی خود آقای ترامپ تعیین خواهد کرد بعد از ملاقات روز شنبه و ملاقات‌های احتمالی بعدش یک جایی آقای ترامپ به نتیجه خواهد رسید که این صحبت کردن‌ها سرانجامی خواهد داشت یا نه. پس یک زمانبندی در ذهن آقای ترامپ در این رابطه وجود داره. اون چیزی که وجود نداره، اون چیزی که معمای بزرگه، یکی از بزرگترین مجهولات همه رسانه‌ها هم بهش اشاره کردند، این بحثه که آیا ایالات متحده تنها به این بسنده خواهد کرد که جمهوری اسلامی اون برنامه نظامی هسته‌ای رو اگر داره کنار بگذاره یا یک تعهدی بده یا اورانیوم رو در 60% دیگه غنی‌سازی نکنه، این کافیه یا نه به کل میخوان برنامه هسته‌ای ایران تعطیل بشه. الان راجع به بحث هسته‌ای ما یک سری تحولاتی که داریم، مثلا گزارشی است که سازمان علوم و امنیت بین‌الملل زیر نظر آقای آلبرایت منتشر کردن، گزارش‌های متناوب اینها همواره در طول سالیان منتشر می‌کردن راجع به برنامه هسته‌ای ایران، بسیار مطالعه کردن، حتی یک مقداری از اون اسنادی که اسرائیل به سرقت برد رو به این مؤسسه اسرائیل سپرده برای بررسی آن چیزی که در این سندها آمده. الان آقای آلبرایت معتقده که بحث پرونده هسته‌ای ایران، بحث هسته‌ای ایران به جای بسیار خطرناکی رسیده و از طرف دیگه از داخل ایران حرفایی که آقای شمخانی میزنه در آستانه سفر آقای گروسی به تهران، میدونیم یک شنبه که پیش رو داریم، نه یک شنبه بعدش آقای گروسی به تهران خواهد رفت. صحبت‌های شمخانی بسیار میتونه اینجا در غرب واکنش‌های منفی داشته باشه. راجع به این داره صحبت میکنه که اصلا دسترسی همین تعداد بازرس آژانس که مونده اونها هم گرفته بشه یا اورانیوم غنی‌سازی شده رو ببرن به جاهای نامعلوم و نامشخص به اونجاها منتقل کنن. این بحث اورانیوم غنی‌سازی شده بحث مفصلی، کاش میشد بیشتر راجعش با هم صحبت بکنیم. ما نمیدونیم دقیقاً که آیا این اورانیومی که ایران 60% غنی‌سازی کرده آیا همون فردو نتنز نگه می‌داره یا اینها رو جای دیگه برده از قبل. حالا شمخانی هم که الان داره تهدید میکنه این کار ممکنه انجام بدن. اردوان سمیرا به پست شمخانی اشاره کرد که واکنش مهمی است به گمانم در میانه این مذاکرات احتمالی، اما شمخانی تنها کسی نیستش که واکنش نشون داده. واکنش‌های بسیاری در چند ساعت گذشته در ایران بوده، از جمله پست حسام الدین آشنا که جنجال زیادی به پا کرده و الان هم حذفش کرده. قاعدتاً یک تناقض بسیار گنده و یک شکاف بسیار جدی در اظهارات مقامات جمهوری اسلامی کاملا ملموسه. در واقع بخشی از این بدنه جمهوری اسلامی در طول سالها با اغراق در توانمندی‌ها و با برخوردهای مختلف تلاش کردن به نوعی با این مدل در واقع لاف زدن، تلاش بکنن که در وضعیت بحران یا در سکنجی قرار نگیرن که نتونن پاسخگو باشن. حالا وضعیت به نظر میسه در روز شنبه دقیقاً همون سکنجی هستش که سالهای سال جمهوری اسلامی با سیاست علی خامنه‌ای، یعنی سیاست نه جنگ و نه مذاکره، دیگه به پایان خواهد رسید و وضعیت روشن خواهد شد. به روز بیات مشاور قبل سابق آژانس بین‌المللی با تاکید بر اینکه اظهارات علی شمخانی یک گزافه‌گویی و حرف غیر قابل قبولی هستش، تاکید میکنه که چون این روندی به این سرعت عملی نیست و در واقع این یک حرف اغراق‌آمیز و نه از سر دانش که از سر در واقع استیصال هستش. اما مقامات دیگر در جمهوری اسلامی هم به اشکال مختلف اظهار نظر کردن. همونجوری که اشاره کردی اظهارات حسام الدین آشنا که خبرهایی از تهران میرسه که احتمالاً حکم در واقع بازداشتش هم حتی برای این اظهارات صادر شده، تاکید بسیار کوبنده بر این هستش که بیایید مثل لیبی نباشید، بیایید فکر نکنید نماینده جهان اسلام هستید. و با این تاکید داره میگه که دست جمهوری اسلامی به نظر میرسه پر نیست. اما دیگر مقامات در جمهوری اسلامی، اگر من خیلی خلاصه و تیتروار بخوام اشاره کنم، هر کدوم به نوعی در این مورد اظهار نظر
نظر کردن، از جمله فرمانده نیروی زمینی سپاه محمد تقی اوسانلو گفته که نیروی زمینی به هر نحوی آماده برخورد با دشمن هستش. همچنین احمد فرخ‌فال مسئول دبیرخانه شورای عالی حوزه‌ها گفته که شیرینی مقاومت مهمتره. در واقع این درست نقطه مقابلی است که تاکید میکنه هر نوع مذاکره‌ای ممکنه منتهی به نتیجه خیر نباشه و مقاومت محصول میده. درست در مورد مقاومتی داره صحبت میکنه و اشاره به حزب الله میکنه که میگه حزب الله مقاومت کرده و پیروز شده، در حالی که ما میدونیم حزب الله در عمل تار و مار شده. همچنین دیگر افراد میتونم اشاره بکنم. محمد رضا عارف معاون مسعود پزشکیان گفته مذاکرات غیر مستقیم در یک روند منطقی باید انجام بشه. این بحث مستقیم و غیر مستقیم من به نظر میرسه که یک تلاشی است برای اینکه در مجموع مسئله خود مذاکرات زیر سوال نره. ما در حال حاضر میدونیم که در جمهوری اسلامی سالهای سال مسئله مذاکره با خود آمریکا به طور مستقیم یک خط قرمزی بوده که حتی علی خامنه‌ای نزدیک به 2 ماه پیش بر این تاکید کرده و همچنین صحبت با دونالد ترامپ رو یک امر غیر ممکن دونسته و این یک کار غیر نابخردانه و دور از هوشیاری میدونسته که غیر ممکنه و نباید انجام بشه. حالا تاکید بر این که این مذاکره مستقیم نیست، تلاش بر این هستش که نشون بده حرف علی خامنه‌ای دو نشده. اما در نهایت چه اظهار نظرهایی مثل محسنی اژه‌ای که تاکید میکنه که به هر حال آمریکا در موضعی باید قرار بگیره که بتونه منطقی برخورد کنه، چه نظر خود پزشکیان و چه نظر اعضای دولت و نیروهای سپاه، همه برآیندش نشان دهنده این هستش که به هر حال جمهوری اسلامی در موقعیتی قرار داره که باید مذاکره کنه. به نظر خیلی از کارشناسا جمهوری اسلامی در حال حاضر به هر حال دست بالا نداره. جمهوری اسلامی که در حال حاضر دلار در اون بالای 105,000 تومان داره خرید و فروش میشه و عملاً رشد تورم روزانه هستش و مسئله اعتراضات داخلی به گفته مجموعه اطلاعات و امنیتی ایالات متحده آمریکا در آخرین بولتن ارزیابیش خیلی احتمال زیادی داره. در نتیجه جمهوری اسلامی تلاش میکنه که در 2 جبهه بجنگه، جلوی هر نوع اعتراض داخلی و احتمال تغییر و براندازی رو بگیره، در این حال بتونه اعتبار خودش رو در مذاکره حفظ بکنه. ممنونم از هر دوی شما. اردوان روزبه در واشنگتن و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا، او هم در واشنگتن دی سی. همکارم شاهد علوی هم از استودیوی ما در واشنگتن دی سی و شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی هم از پایتخت آمریکا به ما پیوستند. با خانم برادوست شروع می‌کنم. چطور می‌بینید تهدیدات شمخانیانی و خانم برادوست؟ به نظر من ما با یک دولتی واقعا ورشکسته طرفیم. جمهوری اسلامی از رفتار رهبرش بگیرید تا مشاور امنیتش، وقتی بخوایم تحلیل کنیم واقعا دچار مشکل میشیم که بیشتر به یک تئاتر یا به یک جوک تبدیل میشه. متاسفانه کشوری با این قدرت دست چنین اشخاصی افتاده خودش جای تاسفه. ببینید در نظر بگیرید که همین شروع مذاکرات، همین که جمهوری اسلامی میخواد وارد چه مذاکراتی بشه، این اول شکست جمهوری اسلامی در حوزه اون مبارزاتی که شروع کرده. میگه من همونطور که همکارتون هم گفتن که با خود خامنه‌ای گفته بود که این عاقلانه نیست که بیایید مذاکره کنید. حالا مذاکره رو با شخصی انجام میده که به هیچ عنوان قبولش نداشتن، ترامپ. یا از یه طرف می‌بینیم خب پزشکیان میاد. دقیقاً به نظر من فرقی که الان پزشکیان با مواقع رئیس جمهوری که خامنه‌ای استفاده می‌کرد و جلو مینداخت، بعداً سلب مسئولیت می‌کرد، میگفت دولت تصمیم گرفته، پزشکیان چون که توانایی سیاست بازی کردن با کلمات رو مثل اشخاص دیگری مثل روحانی نداره یا کسی رو مثل ظریف الان در کابینش نداره که بخواد چهره جمهوری اسلامی بشه، این رو هم از دست دادن که بیان نقش بازی کنن. پزشکیان قشنگ حرفای خامنه‌ای رو میاد میگه و میگه که خامنه‌ای چه این حرفی رو زده و اینجا هم چهره اوریان خامنه‌ای و صحبت‌هاشو که با پشت پرده با پزشکیان داشته رو داریم می‌بینیم. مثلا نمونه همون سرمایه‌گذاری آمریکایی‌ها در ایرانه. و از یه طرف شما وقتی دقت می‌کنید به جمهوری اسلامی و لابی‌هاش در خارج از کشور مشغول چه سیاستی هستن و چه سیاست رو جلو میبرن، متوجه 2 تا مورد میشید. مورد اول که سعی می‌کنن، همین حتی آخرین مقاله‌ای که وزیر خارجه ایران نوشته در مورد صحبت می‌کنن که فرصت‌های اقتصادی زیادی ایران داره، آمریکا میتونه به ایران نزدیک بشه و جلوی نفوذ چین رو بگیره. یعنی اون ذهنیتی رو دارن که چون که ترامپ مرد تجارت و بیشتر بازرگانی و تجارت و ثروت براش مهمه، با این آرگومنت یا اون بحث دارن جلو میان تو مطبوعات غربی که این رو بحث کنن. و از یه طرف دارن یک کارت دیگر هم استفاده میکنن، موضوع کشورهای اروپایی. دارن سعی میکنن به کشورهای اروپایی بگن که شما چون که تنها اکتور یا تنها کشورهایی هستید که میتونید
موضوع برگشتن تمام تحریم‌ها یا سبک و فعال کنید، الان از مذاکرات دور موندید و اینجا یک سیاستی که علیه شما داره پیاده میشه و شما باید موضع بگیرید علیه سیاست‌های ترامپ. و اینجا مثلا میخوان همون غفلتی از این دارن که سیاست جهانی یا روابطی که اروپا با آمریکا داره خیلی عمیق‌تر و وابسته‌تر از این اروپا به آمریکا که بخواد به خاطر جمهوری اسلامی اون روابط زیر سوال ببره. برای همین وقتی که نگاه میکنیم که چیزی کارتایی که دارن استفاده میکنن یا بحثایی که دارن انجام میدن، واقعا سخته که در نظر بگیریم که یک حکومتی در قدرت برای بیش از 4 دهه و چنین سیاستایی رو میخواد پیاده کنه و چنین کارتای سوخته‌ای رو داره استفاده میکنه. ولی چیزی که مطمئن هستیم اینه که اگر این مذاکرات شروع هم بشه ددلاین داره، یعنی یک زمان مشخصی داره و تا 20 ماه مثل برجام طول نخواهد کشید که بعد از 20 ماه مذاکره به برجام رسیدن و اون اینه که بجز اون اکتبر رو داریم که پایان فرصت برجامی. خود ترامپ هم وقتی که داره و میگه اگر ما اون علامت رو نبینیم که جمهوری اسلامی بخواد به مذاکره یا به اون چیزی که ترامپ میخواد، دولت ترامپ میخواد، اون شرایط رو قبول کنه، اینجا آپشن های دیگه، گزینه های دیگه هم روی میز هست. و از همه مهمتر موقعیتی که الان جمهوری اسلامی داره، موقعیتی که ضعیف‌ترین موقعیت در تاریخی که در به قدرت رسیده و این رو هم ترامپ میدونه که اسرائیلی‌ها آماده هستن که اگر حتی ترامپ موافقت نکرد یک خرابکاری داخلی هم در داخل سیستم همون برنامه هسته جمهوری اسلامی ایجاد کنه و اینجاست این شرایط به ما میگه که جمهوری اسلامی مجبور شده میز مذاکره بیاد. و آخرین مورد هم بگم که شما گفتید یکی از مقام‌های بلندپایه جمهوری اسلامی قراره با ویتکاف بشینه. به نظر من خب چیزی که وزیر خارجه‌اش گفته من یکی از کسایی هستم که خواهم نشست، اینجا از نظر دیپلماتیک چون لولشون ویتکاف وزیر خارجه نیست، اینجا هم یک سطح از اون کم دیدن جمهوری اسلامی از دید آمریکاست و اینکه چه شخصیتی در چه لولی با وزیر خارجه میشینه. من این رو هم به نظر من یکی از گزینه‌ها است بعد در نظر گرفت وقتی می‌بینیم که در چه لولی اینا با جمهوری اسلامی دارن مذاکره میکنن. شاهد درسته که شمخانی از ادبیات تهدیدآمیز استفاده کرده، اما واقعیت اینه که کمتر از 48 ساعت دیگر استیون ویتکاف و احتمالاً عباس عراقچی در مسقط عمان با هم دیدار خواهند کرد و اگر این رو بذاریم در کنار تهدیدات نظامی که آمریکایی‌ها در چند ماه گذشته به خصوص در منطقه نشون دادن و حرفایی که حسام الدین آشنا شاید یک نمونه بروز بیرونیش باشه در داخل حکومت ایران زده میشه، به نظر میسه که این فشارها بالاخره باعث شده که خامنه‌ای رو به پای میز مذاکره بکشونه. کاملا درسته. ما اگر نگاه بکنیم به روندی که خامنه‌ای در دوران رهبری جمهوری اسلامی داشته، اساساً سیاستش این بوده، اگر حتی از منظر یک طرفدار جمهوری اسلامی بهش نگاه بکنیم، از موضع مخالفت در واقع مقدار فاصله بگیریم، خامنه‌ای تنها در زمانی تن داده به مذاکره، گفتگو یا بهبود شرایط که زیر فشار بوده، چه در مسئله برخورد با مردم در داخل، چه در حوزه سیاست بین الملل. یعنی اون زمانی که شرایط فراهم بوده که بتونه امتیازی برای نظام حاکم، نظامی که خودش رهبری میکنه بگیره و از قبل اون هم ایران هم مقداری مردمانش در واقع آسایش داشته باشن، عامدانه به خاطر باورهای ایدئولوژیک واقعی که داره عقب نشسته، گارد گرفته، گاردشو بسته و حاضر به هیچ نوع گفتگویی نشده. اون زمانی که فشار در حدی شده که اون به این باور رسیده در مجموع خودش و مشاورانی که بهش مشورت میدن که اینجا دیگه نقطه‌ایه که ممکنه اصل نظام به خطر بیفته، عقب نشینی کرده. یعنی میشه گفت علی خامنه‌ای متخصص مذاکره در بدترین شرایط ممکن برای کمترین دستاورده. یعنی مذاکره معمولاً آدم‌ها امتیازاتی رو میبرن رو میز میگذارن برای اینکه امتیازاتی بگیرن، اما خامنه‌ای عامدانه، البته من باورم این هست که شخص علی خامنه‌ای به خاطر باور ایدئولوژیکیشه در موقعیتی وارد مذاکره میشه که چیزی برای دادن نداره و فقط میتونه از دست بده، نمیتونه چیزی بده و چیزی بگیره. الان همین موقعیت هست. اگر کسی مثل در واقع آقای اسمش رو آوردید، این مشاور در واقع معاون سابق وزارت خارجه، بله معاون سابق وزارت اطلاعات بوده، داماد دورین جف‌آبادیه، بعد رئیس مرکز بررسی استراتژیک روحانی بوده. آدمی در این حد وابسته به نظام که اساساً سر سفره نظام به اصطلاح بزرگ شده، به این نقطه میرسه که خامنه‌ای داره به خاطر خانواده‌اش مملکت رو از بین میبره. یعنی همه متوجه عمق بدی وضعیت شدن.
منتها من هنوز باورم این هست که این به این معنا نیست که مذاکره حتما یا این دیدار اونطور که در واقع ترامپ میگه طوری پیش خواهد رفت که حسن نیت بیاره که در دوام به نتیجه برسه. این به این بستگی داره که علی خامنه‌ای و مشاورانی که بهش مشورت میدن چه برآوردی از جدی بودن آمریکا در حمله داشته باشن، اینکه اون حمله شدتش چقدره، گستردگیش چقدره، قرار چیا رو هدف بگیره و نوع واکنشی که پیش بینی از طرف مردم چیه. نهاد اطلاعاتی چه برآوردی به علی خامنه‌ای میدن که اگر حمله انجام بشه فقط مراکز هسته‌ای، واکنش مردم چیه؟ اگر انجام بشه به هسته‌ای و مراکز نظامی و موشکی و پهپادی و بالستیک و فرماندهی سپاه، واکنش مردم چی خواهد بود؟ چون اینها رو نمیدونن. عملاً اگر خامنه‌ای سکوت کرده بعد از اینکه گفت مذاکره غیر شرافتمندانه است تا این لحظه که در واقع داره موافقت کرده میرن برای میز مذاکره در عمان عراقچی یا کسان دیگری با آمریکا بشینن، این به این برمیگرده. این نکته هنوز نمیدونه در واقع خامنه‌ای که شدت برخورد اگر توافق نکنه چقدر خواهد بود و واکنش مردم چی هست. این رو کش میدن به باور من تا به این نقطه برسن. اگر به این برآورد برسن که حمله آمریکا جدی، گسترده و بسیار آسیب رسان خواهد بود و ممکنه کنترل داخلی رو هم از دست بدن، چون همین واکنشی که ما میبینیم از داخل کسانی صداشون بلند کردن، نامه مینویسن، این توییت رو مینویسن، به این شکل با خامنه‌ای صحبت میکنن، یعنی حتی اون عده‌ای که خودشون وابسته به نظام میبینن تو اون چارچوب تعریف میکنن به نقطه‌ای رسیدن که فکر میکنن دیگه این نظام نمیتونه به این شکل ادامه بده. یعنی چون بالاخره ما دو دسته در جمهوری اسلامی داریم، میگم خیلی کوتاه عرایزمو جمع بکنم. یه دسته‌ای که واقعا منافعشون در همین وضعیت هست، یا نگاه منافع ایدئولوژیکشون یا منافع مالی مشخص عینیشون. یه عده‌ای که فکر کنن وضعیت قابل تحمل نیست، اما اینها ندیم به اصطلاح بادمجانن، نه در واقع مردم، و به این ترتیب هر چی خامنه‌ای بگه عمل میکنن یا دست کم باش همراه خودشون نشون میدن. ببخشید که برای لحظاتی قطعتون میکنم. همین الان تمی بروس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا داره در مورد ایران حرف میزنه. اجازه بدید بخشی از صحبتاشو بشنوید. صلح‌آمیز غنی‌سازی میکنن، چرا باید چنین کنن و مخفیش کنن؟ بنابراین این مصداق تنش‌زایی و سوء محاسبه از جانب ایران خواهد بود اگر چنین کنن. خب شما بفرمایید. یه لحظه صبر کنید. خب درباره گزارش وال استریت جورنال که میگن مقام‌های چین یک ملاقات سری داشتن دسامبر گذشته و همزمان گزارش‌های زیاد بوده درباره حملات سایبری به تأسیسات و تجهیزات آمریکایی و همچنین تنش بر سر تنگه تایوان. خب متاسفانه به محض که رفتیم به وزارت خارجه آمریکا صحبت در مورد ایران تمام شد، اما خانم بروس کوتاه در پاسخ به سوال یکی از خبرنگاران که در مورد غنیسازی جمهوری اسلامی و خارج کردن احتمالی بازرسان پرسید، گفت این در تناقض کامل هست با ادعاهای ایران که میگه به دنبال سلاح هسته‌ای نیست و برنامه هسته‌ایش صرفاً صلح‌آمیز هست. همچنان با شکریا برادوست هستیم و همکارم شاهد علوی. خانم برادوست، میخوام برگردم به اون پستی که همکارم هم اشاره کرد که حسام الدین آشنا برای مدت کوتاهی در شبکه اکس منتشر کرد و بعد حذف کرد. الانم به نظر میرسه اونطوری که خبرگزاری میزان ادعا میکنه برای او اعلام جرم هم از طرف دادستانی تهران صادر شده. این یک نمود بیرونی داره از یکی از چهرهایی که به هر حال در داخل نظام جمهوری اسلامی نقشه کلیدی داشته. چقدر فکر میکنید که در کنار فشارهای بین‌المللی و به خصوص تهدیدات نظامی آمریکا و اسرائیل این فشارهای داخل هم احتمالاً روی تصمیم خامنه‌ای اثر گذاشته؟ مطمئنا اثر داره، چون که اینو ما نمیگیم، این خود خامنه‌ای گفت. خامنه‌ای در صحبتی که انجام داد در مورد اینکه خطر داخلی و خطر یک انقلاب داخلی، حالا اسم اون انقلابو نیارد و حرفاشو میشه گفت در مورد اینکه یک حملات داخلی یا یک جنبش و انقلاب و یک خیزش داخلی صورت بگیره، این چیزی که خود خامنه‌ای در مورد صحبت میکنه که از حملات خارجی نمیترسه و دقیقاً اینو برمیگرده به همین توضیحاتی که دادید، به خاطر اینکه چون که
همونطور که آقای علوی هم گفتن نمیدونه خامنه‌ای که اون محدوده حملاتی که قرار ترامپ انجام بده، آمریکا انجام بده، در چه محدوده‌ای خواهد بود. آیا تنها تأسیسات اتمی رو خواهند زد؟ آیا فقط با حملات هوایی صورت خواهد گرفت و محدود و پایان دادن به اون قدرت اتمی که جمهوری اسلامی علم درست کردن دوباره‌اش رو داره و اینجا دست سر خامنه‌ای برداشته خواهد شد و دوباره ادامه تحریم‌ها بر روی ملت خواهد بود. خامنه‌ای اگر بدونه در این محدوده خواهد بود، مطمئناً انقدر نخواهد ترسید تا وقتی که بدون این فشارهایی که وارد میشن سر تحریم‌ها بر داخل کشور باعث میشه که مردم یک خیزش ملی داشته باشن و علیه حکومت خامنه‌ای بیستن و اینجاست که ترس خامنه‌ای رو ایجاد میکنه. و چیزی که پستی رو که در موردش صحبت میکنی به نظر من خبر از اون اختلافات داخلی در ساختار جمهوری اسلامی داره که حتی مدافعان جمهوری اسلامی، کسانی که مقامات نظامی هم داشتن، به ما میگن که در داخل سیستم اختلافات بیشتری هم به وجود اومده، به خاطر اینکه خب این تحریم ها همونطوری که بارها هم در برنامه شما در موردش توضیح دادم باعث میشه که اون سفره انقلاب کوچیک بشه. وقتی که سفره انقلاب کوچیک بشه، برای جنگ، برای به دست آوردن بیشتر سهم از این سفره هم بیشتر میشه و اینجاست که اختلافات بین این مقامات و این چه مقامات سپاه چه مقامات حکومتی بیشتر به وجود میاد و باعث میشه ما شاهد چنین توییت‌های و چنین سخنانی بشیم. ولی چیزی که الان وجود داره به نظر من برای جمهوری اسلامی بسیار خطرناکه اینه که اگر بیاد وارد مذاکره نشه و اون حسن نیتی رو که محدود زمانش که بخواد حسن نیت انجام بده و اون بازی همیشگی رو طولانی بودن مذاکرات اون آپشن رو یا اون گزینه رو روی میز نداره، اگر این رو انجام نده باعث میشه باز میشه برای اینکه هم حملات نظامی هوایی رو داشته باشه و از یک طرف در داخل، چون که آمار خود جمهوری اسلامی نشون میده که مردم بیش از 90% ناراضی هستن از این سیستمی که قول داده بود که استقلال به دست بیاره، از زیر سلطه آمریکا بیاد بیرون، ولی استقلالی که بعد از انقلاب جمهوری اسلامی داریم میبینیم اینه که با یک حرف رئیس جمهور آمریکا در واشنگتن قیمت دلار میاد تا 100,000 میاد پایین و میره بالا. یعنی تمام اقتصاد ایران در دست یک سخن یک کسیه که قراره برای یک دوره کوتاهی در کاخ سفید باشه و اون پیامی که جمهوری اسلامی از روز اول بهش رسیده بود، استقلال جمهوری اسلامی استقلال ایران رو به دست میاره، این استقلال رو در همین موضوعات اقتصادی مردمی که در داخل هستن دارن میبینن. برای همین یک حکومت ناکارآمده که هر لغزشی که انجام میده به ضررش داره تموم میشه. ولی چیزی که الان باید در نظر گرفت، آیا اگر بیاد مذاکراتی انجام بده و بخواد دوباره مثل برجام فریب جهانی رو انجام بده، باعث طولانی شدن عمر خامنه‌ای و حکومتش خواهد بود. به نظر من با وجود بیداری ملی این سخت خواهد بود. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و همکارم شاهد علوی. ممنونم از هر دو شما. دوباره بریم به سخنگوی وزارت خارجه آمریکا. به نظر در مورد ایران داره حرف میزنه. بعد از مدتی دیگه جمهوری‌خواه صحبتی از رابرت مالی نمی‌کنن. میخوام ببینم آیا هیچ آپدیتی دارین و آیا وزارت خارجه آپدیتی خواهد کرد درباره وضعیت رابرت مالی؟ خب وقتی که ما این رو بررسی کنیم به شما آپدیت لازم رو ارائه خواهیم کرد. به شما برخواهم گشت درباره این سوال. رهبر کره شمالی کیم جونگ اون درباره تلاش‌ها برای هسته‌ای زدایی و خلع سلاح هسته‌ای در شبه جزیره کره، خب شنیدیم بارها که ژاپنی‌ها و کره جنوبی میخوان که این انجام بشه، ولی پرزیدنت ترامپ این رو خب همونطور که میتونید حدس بزنید به مجرد اینکه یکی از خبرنگاران در مورد ایران سوالی میپرسه و سخنگوی وزارت خارجه خانم بروس جواب میده، ما سعی میکنیم که شما رو زنده به واشنگتن ببریم، اما به مجرد اینکه میرسیم به سراغ او بحث عوض میشه. همین الان هم در مورد کره شمالی داره حرف میزنه، ولی یک چشم ما طبیعتا متوجه واشنگتن دی سی و سخنگوی وزارت خارجه آمریکاست. اگر نکته مهمی در مورد مذاکرات به خصوص شنبه بگه شما را حتما در جریان میذاریم. نشریه فری پرس به نقل از مقامات دولت ترامپ نوشته کاخ سفید بررسی لازم برای تعیین اهداف احتمالی حمله به ایران رو در صورت شکست مذاکرات از همین حالا آغاز کرده. به نوشته این نشریه تأسیسات هسته‌ای، سایت‌های غنیسازی و مراکز تولید موشک و پهپاد از اهداف احتمالی آمریکاست. به گزارش فری پرس اگر هدف آمریکا برهم زدن ثبات حکومت ایران باشه، زیرساخت‌های نفتی مثل پایانه خارک و مراکز فرماندهی سپاه پاسداران هم از جمله اهدافن. در همین حال روزنامه تلگراف نوشته اسرائیل مذاکرات آمریکا و ایران رو به مثابه از دست دادن فرصت برای ضربه به برنامه هسته ایران میدونه. در اسرائیل از جمله رئیس پیشین شورای امنیت ملی کشور معتقدند گفتگوها دست اسرائیل رو برای اقدام نظامی میبنده.
علی سدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوستن. آقای سدزاده، به خصوص در این چند روز گذشته که بحث مذاکرات مستقیم ایران و آمریکا مطرح شده، خیلی ها میگن، به خصوص چون آقای ترامپ در کنار بنیامین نتانیاهو این خبر رو مطرح کرد که این میتونه احتمالاً ضربه‌ای به سیاست‌های دولت آقای نتانیاهو باشه و موقعیت او رو برای یک ضربه شست اساسی به جمهوری اسلامی به مخاطره بندازه. کاملا درسته. این حضور آقای نتانیاهو در کاخ سفید موقعی که آقای ترامپ این مسئله رو مطرح کرد خیلی خیلی نمادین بود، خیلی معنادار بود. بعدن این جمله دیگه هم گفتش که اگر ایران توافق نکنه اسرائیل حمله خواهد کرد به ایران. و اینکه گفت اسرائیل با توجه به تجربه‌های نحوه حمله اسرائیل به غزه و نحوه حملش به لبنان نشون میده که حمله اسرائیل از اون حملاتی خواهد بود که خیلی گران تمام خواهد شد. اینکه اسرائیل حمله میکنه اگر به توافق نرسید شکی درش نیست. و اینکه گفته از آسمان سوریه استفاده خواهد کرد، یا اینکه مقام امنیتی سابق اسرائیل گفته حالا که آسمان سوریه بازه ما بهتر میتونیم حمله کنیم، این هم در حقیقت چیز اضافی هست، چون شما میدونید که اون زمانی هم که آسمان سوریه باز نبود اسرائیل موفق شد تا اصفهان بره، موفق شد حتی قسمت اعظم پدابندهای هوایی ایران رو بزنه. یعنی اونچنان هم وابسته به آسمان سوریه نیست برای حمله به ایران. ولی واقعیت این است که تمام این حرفها، یعنی تمام این اشارات به حملات اسرائیل و تمام این آمادگی‌های نظامی که در اطراف ایران و در اقیانوس هند آماده شده، بعضی‌ها میگفتن اینها در حقیقت تهدیدهایی است که مذاکرات رو مشایعت میکنه، در کنار مذاکرات هست تا به ایرانی‌ها بفهماند که باید شما توافق کنید و الا این تهدیدات وجود داره. ولی الان نحوه این تجمع این ادوات جنگی در اطراف ایران نشون میده که تنها تهدید هم نیست، برنامه ریزی هم هست، چون به هر حال از این حرکت میکنن که ممکنه که توافقات انجام نگیره یا سریع انجام نگیره، چون به هر حال ما از درون ایران صداهای بسیار متفاوتی میشنویم. یعنی همین که آقای آشنا میاد میگه که سعی کنید لیبی نشید، یا این که آقای شمخانی میاد تهدید میکنه و در روزنامه‌های وابسته به سپاه حتی اظهار ناراحتی میکنن از اینکه بایستی با ترامپ صحبت کرد، و یا حتی امروز توی برنامه‌های رادیو تلویزیون ایران اعلام شد که حق ندارید عکسی که احتمالاً از ویتکاف و آقای عراقچی از احتمالاً، حالا ما نمیدونیم، از مسقط پخش میشه، حق ندارید شما این عکس ها رو در وسایل ارتباط جمعی ایران منتشر کنید. یعنی حتی از این داستان هم بیم دارن که مبادا این مذاکره مستقیم این تبلیغاتی رو که سالها کردن در آب بده. یعنی در حقیقت انقدر اوضاع مشکل شده که آمریکای مذاکره کننده مطمئن باشید شما که امکان شکست مذاکرات رو هم در نظر میگیره. حالا این امکانات، حالا احتمالاتش میشه صحبت کرد و برای این احتمالات طبیعی است که این برنامه ریزی های عجیب جنگی به وجود میاد، از جمله این که میگن آسمان سوریه برای هواپیماهای اسرائیلی باز. ظاهرا از عراقچی خواستن که در صورت ملاقات عکسی نگیره با آقای ویتکاف. آقای ندیمی، همین نکته رو که آقای سدزاده بهش اشاره کرد در مورد آرایش نظامی ازتون بپرسم، چون بارها بوده که در آستانه مذاکرات در نتیجه افزایش غنیسازی یا بسیار اتفاقات دیگری که در ایران افتاده، ایالات متحده ناو هواپیما برآورده، ناوشکن آورده، آرایش نظامیش رو در منطقه تغییر داده که یک پیامی به تهران بفرسته. اما خیلی ها الان دارن میگن که این آرایش نظامی فقط تهدید نیست،
همونطور که آقای صدزاده هم الان گفت، این باور برای بسیاری وجود داره که این آرایش شاید یک برنامه باشه برای یک عملیات واقعی نظامی. شما برداشتتون چه هست؟ شما که خودتون کارتون تحلیل امور دفاعی امنیتی است، آیا این آرایش رو تهدید صرف می‌بینید یا میتونه بالقوه تبدیل به یک عملیات گسترده نظامی هم بشه؟ یک تهدید بسیار جدی هستش، میشه اینطور اسمش رو گذاشت. از زمان حمله آمریکا به عراق من فکر نمی‌کنم تا چنین امکانات خاص و اصطلاحاً نیش وارد منطقه شده باشه. همین 7 فروند بیدو و سیستم‌های پدافندی که دارن اضافه میکنن، به حدود بیش از 70 پرواز C-17 فقط از کره جنوبی به دیگو گارسیا و از اونجا به منطقه اومده. یعنی یک تیپ کامل پدافند پاتریوت آمریکایی از کره جنوبی که واقعا نیازمند این امکانات هست جابجا شده به خاورمیانه، که چیزی حدود 800 موشک پدافندی آماده برای مقابله با موشک‌های ایران در هر لحظه میتونه باشه و امکانات دیگه، ناو هواپیمابر دوم و هواپیماهایی که در راه هستن و در روزها و هفته آینده تعداد بیشتری هم هواپیماهای جنگنده از مناطق دیگه دنیا به خاورمیانه راهی خواهند شد. اینها شروع کننده یک عملیات خیلی عمده میتونن باشن، ولی برای اینکه یک نبرد به اصطلاح پایدار رو اگر اینطور احساس میشه که لازمه با ایران درگیر بشن و ادامه بدن، خب طبیعتا به نیروهای بیشتری نیاز خواهد بود، نیروهای زمینی به خصوص مثل یگانهایی از لشکرهای آماده 101 هوابرد و 82 هوابرد که هنوز من ندیدم وارد منطقه بشن، ولی اگر تصمیم به یک درگیری عمده با ایران باشه، با وجود اینکه قصدی برای حمله زمینی به ایران نباشه، ولی من فکر می‌کنم نیاز به این خواهد بود که نیروهای زمینی هم به منطقه اعزام بشن برای روز مبادا و برای موارد خاص. ولی میشه گفت که امکاناتی که تا حالا وارد شده خیلی منحصر به فرد هست، از این نظر که میتونه یک حمله هوایی بسیار موثر رو به اهداف استراتژیک در ایران اجرا بکنه و مدیریت بکنه. آقای صدزاده، شما دنیای عرب رو هم از نزدیک دنبال میکنیم. میدونیم که هر رویارویی نظامی در خلأ نقش اونها نمیتونه صورت بگیره، به خصوص اونهایی که بسیار نزدیک هستن به ایران و به خصوص اونهایی که میزبان پایگاه‌های ایالات متحده هستن. اونها رو کجای این معادله میبینید؟ اونها هم ترس دارن، اونها هم خوف از این دارن، چون به هر حال از جانب مقامات پاسداران، از مقامات حتی سیاسی ایران بارها اعلام شده که ما اگر بهمون حمله بشه تمام تأسیساتی که اطراف ایران، تأسیسات آمریکایی که اطراف ایران هست بهش حمله خواهیم کرد. و جالب این است که وزیر خارجه عربستان سعودی، اگر اشتباه نکنم پریروز در واشنگتن بود، مقدمات سفر ترامپ رو به عربستان سعودی داشت آماده می‌کرد و این اولین سفر ترامپ به خارج خواهد بود اصولاً پس از انتخابش که به عربستان سعودی میره. و مطمئن باشید که برای حفاظت از پایگاه‌های آمریکایی در منطقه، در عربستان، در قطر، در امارات، در کویت، اینها یک تمهیداتی میاندیشند، چون به هر حال نیروهای جمهوری اسلامی در گذشته نشون دادن که میتونن دست به حرکاتی بزنن که خیلی از حملات رو خنثی بکنه. یاد دارید حمله به اصطلاح به آرامکو باعث شد که در حقیقت یه دفعه سطح تولید نفت پایین بیاد، ارزش سهام آرامکو که غنی‌ترین شرکت جهان هست پایین بیاد و اختلال بسیار بزرگی در بازار نفت جهان ایجاد شد. حالا این تازه به آرامکو بود، به جاهای دیگه هم هست، در همونطوری گفتم امارات، کویت و غیره. و اینه که من مطمئنم که اگر برنامه‌ای باشه برای حمله به ایران، حفاظت این پایگاه‌های آمریکایی در منطقه در دستور اول کار خواهد بود و اولین حملاتی که احتمالاً خواهند کرد به تمام جاهایی که موشک‌پرانی می‌کنند به این پایگاه‌ها. ولی آمریکا با تجربه‌ای که از به اصطلاح این موشک‌پرانی‌ها در گذشته داشته، بایستی یا حتماً برنامه‌هایی داره که
مانع از این بشه که پایگاه‌هاش مورد حمله قرار بگیره، برای اینکه ایرانی‌ها بارها اینو اعلام کردن که این کار رو انجام خواهیم داد. ممنونم از هر دو شما. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. یک خبر فوری کوتاه هم بهتون بگم. در حین برنامه در این چند دقیقه گذشته وزارت خزانه داری آمریکا تحریم‌های جدیدی در ارتباط با ایران وضع کرده. وزارت خزانه داری آمریکا در تحریم‌های جدیدش در ارتباط با ایران 1 نفر و چند نهاد مستقر در هند و امارات متحده عربی رو تحریم کرده. این تحریم‌های جدید فقط 48 ساعت پیش از شروع گفتگوهای تهران و واشنگتن در مسقط صورت میگیره. رویترز میگه تنش‌های تجاری اخیر میان آمریکا و چین باعث افزایش فروش نفت ایران به چین شده. به گزارش این خبرگزاری، اختلافات تجاری چین و آمریکا بر برنامه کاخ سفید برای فشار حداکثری علیه جمهوری اسلامی تاثیر منفی گذاشته و اطلاعات مربوط به ردیابی نفتکشان نشون میده واردات نفت چین از ایران در ماه گذشته از 1.8 میلیون بشکه در روز هم فراتر رفته. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، شرایط پیچیده است. چطور ممکنه ایالات متحده در حالی که عملاً یک جنگ اقتصادی علیه پکن اعلام کرده بتونه از صادرات غیرقانونی نفت ایران هم به چین جلوگیری کنه؟ اول اجازه بده بپردازیم به آخرین خبری که بهش اشاره کردی، خبر مربوط به تحریم‌های اون ناوگان تانکرهایی که جمهوری اسلامی ازش استفاده می‌کنه برای قاچاق نفت که به عنوان ناوگان اشباح شناخته می‌شود. صحبت از این که این ناوگان تحریم بشود بارها و بارها مطرح شده است. در آخر دوره رئیس جمهوری قبلی پرزیدنت بایدن هم دولتش یک سری تحریم‌های محدود بر اون کشتی‌های اشباح روسی اعمال کرد و برخی هاشون هم ایرانی‌ها هم استفاده می‌کردن. الان من داشتم اون لیست رو می‌خوندم که وزارت خزانه‌داری منتشر کرده است. بسیار لیست طولانی بلند بالایی است. بیشتر این شرکت‌هایی که من دیدم یا از هند بودن یا از امارات متحده عربی بودن. اینا متحدین آمریکا هستند که آمریکا داره هدف می‌گیره. این داستان رو شما اگر ببینید، اون کشتی‌هایی که الان وزارت خزانه‌داری هدف گرفته است، باز من دیدم همینجوری داشتم نگاه می‌کردم، خبر تازه اومده است بیرون، ولی بیشتر کشتی‌هایی که من دیدم پرچم پاناما داشتن، پرچم گامبیا داشتن. همه این کشورها متحد آمریکا. اگر دولت ترامپ می‌تواند هند و امارات متحده عربی را هدف قرار بدهد، شرکتاشون که برای ایران دارن نفت می‌خرن و می‌فروشن، دیگه شرکت‌های چینی که دیگه خیلی ساده‌تر باید به نظر بیاد اینجوری باشن. رویترز یک گزارشی داده است بر اساس تحلیلگر ایشون که گفته است این جنگ باعث می شود که دست دولت آمریکا برای که بخواد فشار بیاورد به چین و خرید نفت انجام بدهد به تحلیل ایشون سخت‌تر خواهد کرد. با این حال دولت ترامپ داستانش استفاده چین و جمهوری اسلامی از دلار آمریکا، یعنی اصلا مبنای تحریم ها این است که اگر قرار است که نفت فروخته بشود دلار به خاطرش رد و بدل بشود، اون دلار باعث می شود که دولت آمریکا و خزانه داری رو وارد کنند و فرستادن نفت ایران به چین برای اینکه الان بخواهد مثلا اونجا ذخیره بشود یا حتی معاملات پایاپای انجام بدن، نفت بدن، چایی بگیرن. اینجور چیزها رو آمریکایی‌ها نمیتونن جلوشو بگیرن، خیلی هم علاقه ندارن که جلوشو بگیرن. دلار رو میخواهند از این داستان خارج بکنن، چون اگر جمهوری اسلامی نفت بدهد و چایی بگیرد مثل اون چیزی که با سریلانکا یا چین انجام میدن، اون چایی رو نمیتونه بده حزب الله باهاش بخوان برن سلاح بخرن، ولی دلار رو میتونن. دلار رو اگه بگیرن از چینی‌ها میتونن برن هر جایی باش هر کاری بکنن. اون منبع رو قرار دولت ترامپ قطع بکنن. و در کنگره هم الان ما میشنویم که بیشتر و بیشتر یه خورده الان سناتورها و قانونگذاران نگران این هستن که میخواد چه اتفاقی بیفتد در مرحله بعدی در این مذاکرات. صحبت آقای روبیو رو شما بریکینگ نیوز پخش کردید، 20 دقیقه پیش اومده است، میگوید مذاکره مستقیم خواهد بود. و وقتی آقای روبیو میگوید مذاکره مستقیم خواهد بود، وقتی صدا و سیمای جمهوری اسلامی بهش فرمان داده میشه که عکس این دو نفر عراقچی و ویتکاف کنار هم نذارند و سابقه دروغگویی جمهوری اسلامی میشود فهمید که این ملاقات مستقیم خواهد بود و انجام هم خواهد شد، به دلیل اینکه 45 سال جمهوری اسلامی مرگ بر آمریکا گفت، ولی الان به خفتی افتاده است که مجبور است که وارد یک مذاکره غیر مستقیم نشوند چه کار کنن؟ الان برون عمان پشتشون رو بکنن، در رو ببندن، قفل کنن، بگن شما نمیتونید بیاید تو. این یک آغازی بر پایان خواهد بود بر جمهوری اسلامی. کارشناسان و تحلیلگران رو شنیدید، میزان
سلاح، هواپیماهای راهبردی که در منطقه وجود دارد، آمادگی کشورهای دیگه خلیج فارس، سیستم‌های دفاع ضد موشکی ثاد که از کره جنوبی آمده است، بمب افکن‌های B2 اسپیریت که الان در جزیره دیگو گارسیا قرار دارد، نیروی زمینی که آمریکایی‌ها وارد کردن، نیروی دریایی، تفنگدارانی که اونجا دارن، الان همه اینها باعث می‌شود که جمهوری اسلامی حساب کار دستش بیاید. بنابراین واقعا به نظر می آید که الان آرام آرام می رویم به سمت این ملاقات و باید دید بعد از اون چه تحولاتی در منطقه صورت خواهد گرفت. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی بمون. و ممنونم از شما که بیننده این بخش از برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.